Дамирбек Олимов ҳунарманди маҳбуб, ҳунарманде ки шеъраш, сурудҳояш аз фолклори мардум об мехӯрад ва медонед фарзанди Ботур Олимов яке аз сарояндаҳои шинохтаи диёри мо ҳастанд. эй падарҷонам, дуоят мустаҷоб. Он шеъра вақте ки он суруда мехонанд дили кас об мешавад. Ботур Олимов фарзандашон Дамирбек Олимов ҳам ин суруда посбонӣ карданд ва ифтихорашон дар сарояндаи ансамбли Нури Хуҷанд босад. Хушомадед. Rahmat, Mejon mo gul navardim, mo pul avardagi. Shkasha. Har onchi ki mo xostem na on meshavad, har onchi ki Xudo xost hamon meshavad. Xudovand xost ki hamir roz buzurg Mejon hamma moy jam kunad. Xudo bu shukr mana dida ba didor rasidem. Ana Xudo xat 30 solagi istiqloliyat og'oz karda dodid inshaalloh mana bo farhang, bo she'r, bo surud Xudo xat hamisha raftan girad. آسمان تاجیکستان همیشه صاف باشد، تینجی باشد، جنگ نشود. فقط میخوایم محفل‌ها با آماده اشتراک کردن گیریم. این بیماری‌ها خداوند دور کند، بیماران با خداوند شفای کامل عطا فرماید. اگر تمام نیروی دنیا رو جمع کنه 5 دقیقه وقت ما عاقب گردانده نمیشود. این اینشتین گفتگی. برای همین همتون وقتی قیمت خودتون رو صرف کرده امروز همین دیاری ما با آمدتون از پایتخت کشور انا خورشیدکا با دیگر دوستای بزرگ میجان آمدگی فرزان جان همراه دوستاشون از شهر خوجند آمدگی دیگر مهمانان همتون خوش آمدید میگوییم قدماتون نوری چشم ما بسیار از دیدار شما شاد هستیم خیلی بزرگ میجان من شما تبریک میکنم اینجا ما گابزدن و کمتر میترسیم اینجا همه اهلی سخن و اهلی قلم هستن ما شما تمنا دارم که الهی قلمتون فقط تیز باشد موفق باشد جز داد نگویم که رودکی گفته است 100 سال بزید 1000 سال بزید و شعراتون 1000 بدراد و همین سرودکای ما هم 500 سال اون بینن خیلی ما خرسند میشیم مرحبا ما یک تا سرود میخوندی بودم بزرگ میجان خواهش کردن که دو تا خیلی مایلش کن طاقت میکنی تو دیگه چیکار کنی مرحبا زیبا سمرقندی شیرین شکرخندی یا و هنرمندی دلبندی با سبکی خراسانی با لحنی زرفشانی گلبرگی غزل خوانی میخندی زیبای سمرقندی شیرین شکرخندی دیاب و هنرمندی دلبندی با سبکی خراسانی با لحنی زرفشانی گلبرگی غزل خوانی میخندی
دلها را محرم شدی دلها را دریا و ساحل ها را پیوندی زیبای سمرقندی شیرین شکرخندی دیریاب و هنرمندی دلبندی زیبای سمرقندی شیرین شکرخندی دیریاب و هنرمندی دلبندی با سبکی خراسانی با لحنی زرفشانی گلبرگی غزلخوانی میخندی زیبای سمرقندی میخندی. تشکر رقصی میکنم آقا خستنده بگیرید هوپا آمدی گل به سرو گل به پرو گل به قدم آمدی سر به دری خانه در بسته زدم آمدی سوی منی زار درت باز نشد دلی تو با دل من هیچ هم آواز نشد آمدی سوی منی زار درت باز نشد دلی تو با دل من هیچ هم آواز نشد چی بناس تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناس آمده ای چی بناس تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناس آمده ای خموش است بیا دلی من چشمه فریادی خروش است بیا همه جا خلوت و هم کوچه خموش است بیا دلی من چشمه فریادی خروش است بیا غزلی حرفی خوشی زینت یک شعری قریب بیت مهتابی من زمزم گوش است بیا چی بناس تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناس آمده ای چی بناس تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناس آمده ای آمدی سوی منی زار درت باز نشد دلی تو با دل من هم آواز نشد آمدی سوی منی زار درت باز نشد دلی تو با دل من هم آواز نشد چی بناس تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناس آمده ای چی بناس تو از آن راهی دراز آمده ای تو از آن راهی دراز چی بناس آمده ای. تشکر زیاد. ما اینجا میبخشید تلفنمو گرفتم شعر نوشته برامده این دیگه جا در آمدم ما خودمو کمتر گم کردم میبخشید بزرگ جان. ما یک روزی بزرگ که مصلحت کردیم ما گفتم بزرگ جان یک شعر نویسید که برای همین دیهای خدامو باشد یا همین قشلاقه که خدامو باشد که یک ما خانه گفتم که اینو مایلش گفتم ما نوشته بودن آنچه پیش شد آهنگش تیار نکن همین ولی کمک آماده نشده است من بسیار میخواستم که همین
سرود آغاز کنم لیکن اگر اجازت باشد 4 مثلش ما شما خوانده تیم. از پدر باغی درختان یادگار در کناری ده ما در انتظار کودکیم از تو میابد دوام آمدم قشلاقکی زیبای من اولین و آخرین موای من درختانی تو را گویم سلام بشنوم از شاخه های تو پیام کودکیم از تو میابد دوام آمدم قشلاقکی زیبای من اولین و آخرین موای من آمدم قشلاقکی زیبای من اولین و آخرین موای من. تشکر زیاد. این تا خرافات هم باشه بهتره میخونیم ما وعده میکنم. سلامات باشید.